حمله به افغانستان در اواخر دسامبر 1979 توسط سربازان اتحاد جماهیر شوروی برای حمایت از دولت کمونیستی افغانستان از شورشیان و چریک‌های مسلمان ضد کمونیست که مجاهدین نام داشتند صورت گرفت و تا اواسط فوریه 1989 ادامه یافت. این درگیری یک جنگ نیابتی دوران جنگ سرد بود که بین نیم تا 2 میلیون افغانی کشته شدند و میلیون‌ها نفر از کشور گریختند. در سال 1947 محمد داوود خان نخست وزیر پادشاهی افغانستان خط دیورند که برای بیش از نیم قرن توسط دولت‌های متوالی افغانستان به عنوان مرز بین‌المللی بین افغانستان و هند پذیرفته شده بود را رد کرد. حکومت بریتانیا در هند نیز به پایان رسید و هند به کشورهای جدید هند و پاکستان تقسیم شد، در حالی که پاکستان خط دیورند را به عنوان مرز خود با افغانستان به ارث برد. در حکومت داوود خان افغانستان روابط خصمانی با پاکستان و ایران داشت و سیاست پشتونستانی یعنی الحاق مناطق پشتون نشین پاکستان را دنبال می‌کرد. در سال 1954 ایالات متحده آمریکا در طول جنگ سرد شروع به فروش تسلیحات به متحد خود یعنی پاکستان کرده، در حالی که درخواست افغانها برای خرید تسلیحات را رد کرد، زیرا نگران بودند که افغانها از این سلاح‌ها علیه پاکستان استفاده کنند. در نتیجه افغانستان اگرچه رسما در جنگ سرد بی‌طرف بود، اما به هند و اتحاد جماهیر شوروی که مایل به فروش سلاح به آنها بودند نزدیک شد. در نتیجه نارضایتی مداوم از درگیری‌های افغانستان با کشور همسایه خود پاکستان، روابط نزدیک با اتحاد جماهیر شوروی و رکود اقتصادی، داوود خان توسط پادشاه افغانستان محمد ظاهر شاه مجبور به استعفا شد. در سال 1973 محمد داوود خان با حمایت افسران ارتش افغانستان که توسط شوروی آموزش دیده بودند، طی یک کودتا قدرت را از پادشاه گرفت و اولین جمهوری افغانستان را تأسیس کرد. داوود پس از بازگشت به قدرت سیاست ایجاد منطقه پشتونها را احیا کرد و برای اولین بار با حمایت از گروه‌های ضد پاکستانی و تهیه سلاح، آموزش جنگ نیابتی را علیه پاکستان آغاز کرد. پاکستان در پاسخ به جنگ نیابتی شروع به حمایت از افغان‌هایی کرد که از سیاست‌های داوود خان انتقاد داشتند. هدف پاکستان سرنگونی رژیم داوود و ایجاد یک حکومت دینی اسلامگرا به جای آن بود. اولین عملیات در افغانستان در سال 1975 انجام شد که از شبه نظامیان حزب جمعیت اسلامی به رهبری احمد شاه مسعود حمایت می‌کرد که سعی در سرنگونی دولت داشتند. این شورش در سال 1975 اگرچه ناموفق بود، اما رئیس جمهور داوود خان را تکان داد و به او فهماند که دوستی با پاکستان به نفع اوست. او شروع به بهبود روابط با پاکستان کرد. در سال 1967 حزب دموکراتیک خلق افغانستان به 2 جناح رقیب تقسیم شد. جناح خلق به رهبری نور محمد ترکی و جناح پرچم به رهبری ببرک کارمل. مخالفت شدید جناح‌های حزب دموکراتیک خلق با سرکوب مخالفان توسط رژیم داوود سبب اعتراضات گسترده ضد او در کابل شد که منجر به دستگیری چند تن از رهبران برجسته حزب دموکراتیک خلق گردید. در سال 1978 ارتش افغانستان که با آرمان حزب دموکراتیک خلق همسو شده بود، داوود خان را همراه با اعضای خانواده‌اش سرنگون و اعدام کرد. این انقلاب منجر به ایجاد جمهوری با حضور نور محمد ترکی به عنوان رئیس جمهور و دبیر کل شورای انقلاب شد. همچنین در این سال معاهده دوستی بین اتحاد جماهیر شوروی و افغانستان امضا گردید. دولت به 2 جناح تقسیم شد. ترکی و معاون نخست وزیر حفیظ الله امین از جناح خلق در مقابل رهبران پرچم مانند ببرک کارمل قرار گرفتند. هزاران زندانی، شاید تا 27,000 نفر از جمله بسیاری از ملاها و رؤسای گروه‌های سنتی، نهادهای مذهبی و روستایی در زندان بدنام پلچرخی اعدام شدند و همچنین روشنفکران از کشور گریختند. حزب دموکراتیک خلق در طول 18 ماه اول حکومت خود برنامه اصلاحات نوسازی به سبک شوروی را به کار گرفت که بسیاری از آنها توسط محافظه‌کاران به عنوان مخالف اسلام تلقی می‌شدند. در اواسط سال 1978 شورش آغاز شد و جنگ داخلی سریعاً در سراسر کشور گسترش یافت. در سپتامبر 1979 معاون نخست وزیر حفیظ الله امین قدرت را به دست گرفت و ترکی را دستگیر کرده و او را کشت. مقامات اطلاعاتی پاکستان شروع به لابی محرمانه با ایالات متحده آمریکا برای ارسال کمک به شورشیان اسلامگرا کردند. دولت امین بر اساس معاهده سال 1978
که اجازه میداد افغانستان از شوروی درخواست نیروی نظامی داشته باشند، در بهار و تابستان 1979 از شوروی درخواست تأمین امنیت و کمک رسانی به آنها در سرکوب شورش‌ها کرد. شوروی اقدام به فرستادن گروهی از تانک‌ها، هلیکوپتر و خدمه و بعدها یک گردان جهت محافظت دولت افغانستان کرد و تا پایان سال 1979 واحدهای بزرگتری به درخواست دولت وارد آن کشور شدند. رهبران شوروی احساس کردند که اقدامات امین وضعیت افغانستان را بی‌ثبات کرده است. همچنین ملاقات مخفیانه امین با آمریکا باعث ایجاد سوءظن در مقامات شوروی شد. در 27 دسامبر 1979 700 سرباز شوروی با یونیفرم افغانی و همچنین افسران نیروهای ویژه، ساختمان‌های دولتی، نظامی و رسانه‌ای عمده در کابل از جمله قصر تاج بیگ که امین به عنوان خانه رئیس جمهوری از آنجا استفاده می‌کرد را اشغال کردند و رئیس جمهور امین به دست ماموران کاگب کشته شد. در رادیو کابل اعلام شد که افغانستان از حکومت امین آزاد شده است. مقامات شوروی گفتند مردم افغانستان به رهبری حزب دموکراتیک خلق به زعامت ببرک کارمل رهبر جناح پرچم علیه امین مستبد دست به قیام زدند. نیروهای شوروی تأسیس حکومت کارمل را فراهم نمودند. نیروهایی که وارد افغانستان شده بودند در جمع شامل لشکر 103 هوابرد تحت فرماندهی سپاه چیلم و متشکل از گاردهای لشکر موتوریزه تیپ هوابرد تهاجمی جوخه هوایی همراه با سایر یگانهای کوچکتر بودند. در مجموع میزان اولیه نیروهای شوروی حدود 80,000 سرباز، 1800 تانک و 2000 زره‌پوش جنگنده بود. با ورود دو لشکر بعدی کل نیروهای شوروی به بیش از 100,000 پرسنل افزایش یافت. تهاجم به یک کشور بی‌دفاع برای جامعه بین‌المللی تکان دهنده بود و برای همسایه آن پاکستان احساس نگرانی ایجاد کرد. وزرای خارجه 34 کشور اسلامی قطعنامه‌ای را تصویب کردند که مداخله شوروی را محکوم می‌کرد و خواستار خروج فوری و بدون قید و شرط نیروهای شوروی از افغانستان بود. مجمع عمومی سازمان ملل قطعنامه‌ای را در اعتراض به مداخله شوروی در افغانستان با 104 رأی موافق تصویب کرد. احساس عمومی در آمریکا این بود که انفعال در برابر شوروی می‌تواند مسکو را ترغیب کند تا در جاه طلبی‌های بین‌المللی خود بیشتر پیش برود. چین حمله شوروی و تقویت نظامی آن را محکوم کرد و آن را تهدیدی برای امنیت چین خواند. پس از اشغال افغانستان کمک‌ها به مجاهدین به طور قابل توجهی افزایش یافت. آمریکا تمام تسلیحات شوروی در اسرائیل را به صورت مخفیانه خریداری کرد و برای مجاهدین فرستاد. همزمان مصر سلاح‌های ارتش خود را ارتقا داد و سلاح‌های قدیمی‌تر را برای شبه نظامیان ارسال کرد. مخالفت با حضور شوروی در سطح ملی بسیار زیاد بود و از حد منطقه‌ای، قومی و زبانی عبور می‌کرد. هرگز در تاریخ افغانستان این تعداد مردم در مخالفت با یک قدرت خارجی متجاوز متحد نشده بود. در قندهار چند روز پس از تهاجم غیر نظامیان علیه سربازان شوروی قیام کردند و تعدادی از آنها را کشتند و باعث عقب نشینی سربازان به پادگان‌های خود شدند. ببرک کارمل رهبر جدید افغانستان از ارتش 40 شوروی خواست وارد عمل شده و شورش را سرکوب کند. بنابراین نیروهای شوروی به جنگ علیه شورش‌های شهری و گاه علیه واحدهای ارتش افغانستان در حال شورش پرداختند. شوروی از حملات هوایی و زمینی برای تخریب روستاها، دامها و محصولات کشاورزی در مناطق سخت استفاده می‌کرد. شوروی روستاهایی را بمباران می‌کرد که نزدیک محل حملات چریکی بودند و یا از گروه‌های مقاومت حمایت می‌کردند. مردم محلی مجبور شدند برای کشته نشدن از خانه‌های خود فرار کنند. در اواسط دهه 1980 جنبش مقاومت افغانستان با کمک ایالات متحده آمریکا، پاکستان، عربستان سعودی، بریتانیا، مصر، جمهوری خلق چین و دیگران به مقابله با شوروی اقدام کردند. آمریکا درگیری در افغانستان را به عنوان یک نبرد جدایی ناپذیر جنگ سرد تلقی کرد و سیا در برنامه‌ای به نام عملیات طوفان از طریق سرویس‌های اطلاعاتی پاکستان به نیروهای ضد شوروی کمک می‌کرد. نیروهای شوروی در شمال شرق در امتداد جاده ترمز و در غرب برای مقابله با نفوذ ایران مستقر شدند. شوروی حملات مخفیانه‌ای برای از بین بردن پایگاه‌های مشکوک مجاهدین در خاک ایران انجام داد که منجر به چند موارد درگیری با جت‌های ایرانی گردید. ارتش شوروی در مناطق تحت سیطره مجاهدین حملاتی را انجام می‌داد. بین سالهای 1980 تا 1985 9 عملیات در دره استراتژیک پنجشیر انجام شد، اما تأثیری در کنترل دولت بر آن منطقه نداشت. علاوه بر این عملیات سنگینی در استانهای همجوار پاکستان انجام شد که شهرها و پاسگاه‌های مرزی دولتی در کنترل مجاهدین قرار گرفت.
حملات سنگین شوروی محاصره‌ها را می‌شکست، اما مجاهدین مرتباً برای پاکسازی و بازپسگیری اقدام می‌کردند. جنگ بیشتر در غرب و جنوب به جز شهرهای هرات و قندهار که همیشه به نحوی تحت کنترل مقاومت بودند روی می‌داد. همچنین استان مرزی شمال غرب پاکستان به پایگاهی برای مجاهدین تبدیل شد و علمای دیوبندی آن ولایت نقش مهمی در جهاد افغانستان ایفا کردند. دارالعلوم حقانیه پاکستان به پایگاه سازمانی و شبکه‌ای برجسته برای مبارزان افغان ضد شوروی تبدیل شد. کشورهای مسلمان علاوه بر پول هزاران مبارز داوطلب معروف به عرب افغان را که می‌خواستند علیه کمونیست‌های ملحد جهاد کنند را به افغانستان فرستادند. در میان آنها یک جوان سعودی به نام اسامه بن لادن بود که گروه او در نهایت به القاعده تبدیل گشت. گروه‌های چریکی مائویست نیز در سالهای آغازین جنگ شمال کابل را در اختیار داشت. این گروه به دنبال مرگ رهبرانشان در 1986 به شدت تضعیف شد. با پیچیده تر شدن جنگ، حمایت خارجی و هماهنگی منطقه‌ای افزایش یافت. این شرایط ماهیت تقسیم شده جامعه افغانستان را منعکس می‌کرد. احمد شاه مسعود از دره پنجشیر در شمال کابل حداقل 10,000 سرباز آموزش دیده را تا پایان جنگ رهبری کرده و کنترل سیاسی خود را بر مناطق تحت تسلط تاجیک‌ها به استان‌های شمال شرق افغانستان گسترش داده بود. مجاهدین طرفدار عملیات خرابکارانه بودند. رایج‌ترین انواع خرابکاری شامل آسیب رساندن به خطوط برق، از بین بردن ایستگاه‌های رادیویی، انفجار ساختمان‌های اداری دولتی، پایانه‌های هوایی، هتل‌ها و سینماها و غیره بود. در منطقه مرزی با پاکستان مجاهدین اغلب روزانه 800 راکت پرتاب می‌کردند. بین آوریل 1985 و ژانویه 1987 آنها بیش از 23500 حمله در نزدیکی روستاها به اهداف دولتی انجام دادند. مجاهدین از مین‌های زمینی استفاده می‌کردند. اغلب آنها از ساکنان محلی حتی کودکان استفاده می‌کردند. در سال 1982 ستونی متشکل از حدود 1000 تن از اعضای جوان حزب کمونیست که برای کار در دره پنجشیر فرستاده شده بودند، در 30 کیلومتری کابل توسط مجاهدین در کمین قرار گرفتند و تلفات جانی زیادی در پی داشتند. در 4 سپتامبر 1985 شورشیان یک هواپیمای داخلی خطوط هوایی باختر را هنگام بلند شدن از فرودگاه قندهار سرنگون کردند و تمام 52 سرنشین آن کشته شدند. ارتقای میخائیل گورباچوف به سمت دبیرکل در سال 1985 و تفکر جدید او در مورد سیاست خارجی و داخلی احتمالاً قدم مهمی در تصمیم شوروی برای عقب نشینی بود. گورباچوف در تلاش بود تا اتحاد جماهیر شوروی را از رکود اقتصادی که تحت رهبری برژنف ایجاد شده بود خارج کند و وجهه اتحاد جماهیر شوروی را اصلاح کند. گورباچوف همچنین با امضای معاهده‌ای با آمریکا در سال 1987 و خروج نیروها از افغانستان تلاش می‌کرد تا تنش‌های جنگ سرد را کاهش دهد. در سال 1986 محمد نجیب الله، رئیس سابق پلیس مخفی افغانستان که در آن زمان کمتر شناخته شده بود، به عنوان رئیس جمهور جدید انتخاب شد و اصلاحات سریعی را برای تغییر وضعیت کشور و جلب حمایت مقامات شوروی انجام داد. با نیروهای مجاهدین مذاکره نمود و به احزاب دیگر اجازه فعالیت داد و تأکید کرد که ظاهر شاه تبعید شده میتواند بخشی از این روند اصلاحات باشد. آتشبس 6 ماهه نیز در دسامبر 1986 آغاز شد. در نوامبر 1987 نجیب الله گروه منتخبی از مقامات را تشکیل داد که با موفقیت قانون اساسی جدید را برای افغانستان به تصویب رسانند و یک نظام ریاستی با پارلمان انتخابی ایجاد کنند. قانون اساسی دین اسلام را دین رسمی اعلام کرد. حقوق دموکراتیک افراد را تضمین، تشکیل احزاب سیاسی را قانونی و علیرغم انتظارات برابری بین اقوام و ملیت‌های مختلف را اعلام کرد. در جواب کمک‌های پاکستان به شورشیان، محمد نجیب الله دست به انجام عملیات‌های بزرگی ضد پاکستان زد. از جمله در سال 1987 120 حادثه منجر به مرگ 234 نفر در پاکستان شد. در سال 1988 انفجاری در یک انبار مهمات در خارج از اسلام آباد دست کم 100 کشته و بیش از 1000 مجروح به جا گذاشت که در این حادثه سرویس امنیت افغانستان و KGB مظنونان اصلی به شمار می‌روند. سرقت مجموع زیادی از کمک‌های بین‌المللی باعث رشد اقتصادی پاکستان شد ولی دارای اثرات مخربی نیز در طول جنگ برای آن کشور بود. پاکستان در پشتیبانی از مجاهدین مستقیما نقش عمده‌ای در عقب نشینی نهایی نیروهای شوروی از افغانستان ایفا کرد و مستقیما حتی وارد فاز درگیری هوایی با نیروهای دولتی افغان و شوروی شد. جنگ با خروج ارتش شوروی به پایان نرسید. اتحاد جماهیر شوروی در زمستان
افغانستان را با ترس و وحشت مقامات کابل ترک کرد. مجاهدین افغان آماده بودند تا در صورت لزوم به شهرها و در نهایت به کابل حمله کنند. دولت محمد نجیب الله اگرچه نتوانست حمایت مردمی را به دست آورد، اما در به رسمیت شناختن بین‌المللی افغانستان موفق بود و توانست تا سال 1992 در قدرت باقی بماند. گورباچوف رهبر شوروی در سال 1989 طرح صلحی را با همکاری محمد نجیب الله برای قطع مشترک کمک‌های شوروی و آمریکا به چریک‌های افغانستان پیشنهاد داد تا منجر به آتش‌بس و صلح شود. نجیب الله به دنبال همکاری با آمریکا بود، اما دولت تازه منتخب جورج اچ دبلیو بوش این طرح را رد کرد و انتظار داشت که پیروزی را از طریق نبرد به دست آورد. همراه با دولت‌های افغانستان و شوروی، چین نیز علنا از ایجاد یک دولت و ایران نیز از راه حل صلح‌آمیز و مذاکره حمایت کردند. اما ایالات متحده و پاکستان به راه حل نظامی معتقد بودند. طی توافقی در ژنو عدم مداخله آمریکا و شوروی در امور داخلی افغانستان و پاکستان و برنامه زمانی خروج تعیین شد و در 15 فوریه 1989 آخرین گروه نیروهای شوروی از افغانستان خارج شدند. جنگ داخلی در حالی ادامه یافت که چریک‌های مجاهد هرگز تحت یک فرماندهی واحد نبودند و در سال 1992 نتوانستند یک دولت متحد کارآمد ایجاد کنند. در جنگ داخلی افغانستان حدود 400,000 غیر نظامی در دهه 1990 جان خود را از دست دادند و در نهایت منجر به ایجاد حکومت طالبان شد. دیدبان حقوق بشر به این نتیجه رسید که ارتش سرخ شوروی و ارتش افغانستان مرتکب جنایات جنگی و جنایات علیه بشریت شدند.